معین شده در شهر باید بگیرن به بارستانی مقتول بدن. حالا اگر زنی زد زنی رو کشت، میتونه عمدی میتونن این زن رو قصاص کنن؟ میتونن وارثان این مقتول این زن رو عفو کنن، دیه این زن رو بگیرن به وارثان این زن بدن؟ دیه زن با اون مقداری که برای مرد معین شده نصف میشه. مثلا میگم اگر اون 100 هزار تومانی میشه 50 هزار تومان، اگر اون 10 میلیون تومانی میشه 5 میلیون تومان. اینجا یه چی شد؟ چرا برای آقایون 10 میلیون تومان، برای خانما 5 میلیون تومان؟ چرا نصف شد؟ حالا عرض میکنم، یکیش همینه. مرد رو کشت که توضیح دادم، زن رو کشت توضیح دادم، مرد زد زن رو کشت. میگن اینجا مرد را قصاص نکنید. اگر وارثان زن میخوان مرد قصاص بشه، باید نصف دیه مرد را به وارثان اون مرد بپردازن، مرد رو بکشن. دقت کردی چی شد؟ اینم از اون جاییست میگن پس چرا؟ خوب دقت کنید، اگر مرد مردی رو کشت قصاص میکنن یا دیه میگیرن. اگر مردی زد زنی رو کشت، این مرد را یا نباید بکشن، اگه نکشتن باید دیه این زن که نصف دیه مرده به بازمونده‌هاش بدن. اگر خواستن بکشن، نصف دیه این مرد را باید به وارثان این مرد بپردازن. میگه تا اینجا دو تا فرق شد، یکی این که اگه زن زنی رو بکشه نصف دیه است اگه قصاص نکنن، یکی اگه مرد زنی رو بکشه در صورتی مرد رو میکشن که تازه نصف دیه هم به بچه های اون مرد بدن. چرا اسلام فرق گذاشته؟ سه، اگر زنی مردی را کشت، یک خانمی زد یک آقا رو کشت، این خانم رو میتونن قصاص کنن؟ و اگر نخواستن قصاص کنن عفو کردن، دیه‌ای که باید بدن دیه مرد دیگه، مرد کامله. میگه اینجا هم که فرق کرد، پس سه جا تا اینجا شد فرق. این یک. در موردی که دیه باید بدن، قتل چیه؟ خطعی. در قتل خطعی که فقط دیه است که دیگه اصلا قصاص نیست، اونجا هم اختلاف مثل همینه. بگم بعد توضیحشو بگم. میگن اگر یک آقایی خطعی زد یه آقایی رو کشت، قصاص نمیشه کرد چون خطعیه، دیه کامل یه مرد رو فقط باید بده. یه خانمی زد یه خانمی رو کشت، خطعی، بازم دیه یک خانم رو میدن که نصف آقاست، پس اینجا نصف شد. یک آقایی خطعی زد خانم رو کشت، چون قصاص نیست دیه است، باید نصف دیه رو بدن. یه خانمی زد یه آقایی رو کشت، اینجا هم باید دیه‌ای که باید بدن دیه کامل باید بدن. پس تفاوت در پرداخت، اونجایی که قصاصه که هیچ، اونجایی که قصاص تبدیل به دیه میشه مثل دیه‌ای که در قتل خطعی هست. چرا مقدارش فرق میکنه؟ جواب، دقت بفرمایید، همه این مقدمات رو گفتیم برای اینجا. اشکالی که مخالفین میکنن چیه؟ به زن توهین شده است، زن رو به اندازه مرد ارزش بلاش قائل نیستن، دیه زن رو نصف مرد قرار دادن، اگر بخوان قصاص بکنن باید تازه یه دیه هم نصف دیه مرد رو به وارثان قاتل مرد بپردازن. حالا بیا ببینید چه قلم فرسایی ها که نکردن و چه فوش هایی که اینجا به قرآن و اسلام ندادن. جواب یک، آقا جلسه قبل یه اشاره کردم، این جلسه داخترش میکنم. جلسه قبل گفتم قرآن نمیگوید عالم از جاهل بالاتره. هل یستوی الذین یعلمون و الذین لا یعلمون؟ قرآن میگه مجاهد فی سبیل الله از قائد خیلی بالاتره. فضل الله المجاهدین علی القائدین اجرا عظیما. قرآن میگه یک با تقوا با بقیه قابل مقایسه نیست. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. حالا دیه یک عالم، یک متقی، یک مجاهد فی سبیل الله با یک انسان عادی معمولی نماز نخون یکسانه یا فرق داره؟ یکسانه که. پس اونجا یعنی قرآن میخواد بگه اون بالا، اصلا دیه بهای انسان نیست. میخوام داغتر کنم چیه؟ امیر المؤمنین علیه السلام ابن ملجم، آقا این دو انسان در فرهنگ اسلامی اول شیعی و در فرهنگ بشریت قابل مقایسه؟ یکی انسانی که جز کمال و ارزش در او چیز دیگه نمیبینید، یکی انسانی که اشقل اشقیاس. مگر حضرت نفرمودن
فرزندانم اگر من زنده موندم خودم میدونم، ولی اگر من از دنیا رفتم قصاص، یه ضربت به من زده یه ضربت بزنید. یعنی در قبال شهادت علی ابن ابی طالب که یه نفره چند نفر رو نمیشه کشت، باید یه نفر رو بکشن. یعنی یه نفر در قبال یه نفر، یعنی این دوتا یه نفر یکسانن؟ کی هم چه حرفی زده؟ بحث بهانیست اصلا. حالا شاهدی که تو آیه میارم، ببینید یه شاهد دیگه همینجا براتون ذکر کنم. تو آیه 32 سوره نساء چی گفتیم؟ گفت اگر شما یک مؤمنی را خطئی کشتید از قومی بود که با شما دشمنی دارن، اونجا تحریر رقبه انجام بدید یا دو ماه روزه رو بگیرید، ولی دیه ندید. چرا؟ چون دیه یک مال است، یک پول است، برای کسی که از دنیا میره به بازموندگانش کمک مالی شده باشه. اگه نیاز دارن که خودشون مصرف کنن، اگر نیاز ندارن به خیرات و مبرات برسونن. و اگر این فرد مقتول از قومی است که با شما دشمنی دارن، تقویت بنیه مالی مخالفینتون رو نکنید، لذا دیه نباید بدید. ببینید، پس دیه دادن اصلا جنبه فقط تقویت مالیه، نه شخصیتی. خوب دقت کنید چی عرض میکنم. و به همین دلیل میگه حالا اگر اون کسی که کشته شده ولو از قومی است که عدو شما، آیه رو خوندم دیگه یادتونه دیگه، آیه رو تکرار نکنم، ولو از قومی است که عدو شما هستند، اما پیمان نامه امضا کردید، انسان باید به قراردادش احترام بگیره. اینجا بدید پولو، چون قرارداد امضا کردید زیر قرارداد نزنید. ولی اگر قرارداد ندارید، یه قومی هم که با شما درگیرن میخوان شما رو اذیت کنن، شما هم الان بخواید دیه بهشون بدید، کمک مالی بهشون کردید، این کمک مالی رو نکنید. دقت کنید آیه قرآن، اگر کسی که عدو شماست، حالا قدرت نداشته باشیم یه بحثیه، کسی که عدو شماست، اگر شما خطئی کشتی، نه عمدی، خطئی کشتی، تحریر رقبه بکن که اصلاح درونی بدی، دو ماه روزه رو بگیر اگه تحریر رقبه نمیتونی، ولی پول نده، نذار دشمنان بشریت و اسلام تقویت بشن. اما اگر قرارداد با اینا امضا کردی بده. خود این شاهده بر چیه؟ که آقا پرداخت دیه به عنوان یک کمک مالیه، نه به عنوان بها. دقت بفرمایید چی عرض میکنم. اگر شما دارید از دید قرآن مطرح میکنید، قرآن گفته قصاص، قرآن گفته دیه، و در روایات توضیح داده تفاوت را، اشکال میکنید مبنای قرآن را هم دقت کنید. مبنای قرآن چیه؟ قرآن میگه هیچ دو انسانی را بر مبنای دیهشون نسنجید. یک عالم با تقوای مجاهد فی سبیل الله با یک انسان گناهکار معمولی دیهش یکسانه. این دلیل برتریه، به اصطلاح دلیل همسانی اینا نیست، برتری او جای خودش محفوظ. حالا اگر دیه زن و مرد فرق داره، مثل ارث زن و مرد که فرق داره، توضیحشو عرض میکنم، آیا چون دیه فرق دارد شخصیت فرق دارد؟ اگر بحثی که الان در ابن ملجم مطرح میکنیم با حضرت، دیه شون مثلا یکسانه یا قصاص یکسانه، یعنی اینا یکسانن، کجا اسلام اونجا حرفی زده؟ اما دیه چیه؟ میگه این آقا اگر الان کشته شد، شما بخواید دیه بدی، قصاص تبدیل به دیه بکنی، یا خطئیه میخواید دیه بکنی، علل قاعده نان آور خانواده ها مردها هستن، علل قاعده هزینه در فرهنگ اسلامی، عرض میکنم. من یه خاطره باز یکی دیگه خدمتتون بگم. اوبسالا یه شهر دانشگاهی است در سوئد، با پایتخت سوئد که استکهلم 60 خورده کیلومتر فاصله داره. ما با بعضی از دوستان دانشگاهی سری به دانشکده زبانهای فارسی اوبسالا می‌خواستیم بزنیم، رفتیم سر کلاس هم نشستیم سیستم تدریس فارسیشون هم ببینیم چگونه است. بعد که از دانشگاه در اومدیم، بغل دانشگاه یک موزه خیلی بزرگی است که یکی از چیزهای جالبی هم که تو اون موزه بنده دیدم، این از خاطرات من حدود 12 تا 10 سال قبل، یکی از چیزهای جالبی که اونجا دیدم یه اتاقی بود، این اتاق مثلا 5 متر در فرض کنید 6 متر 7 متر دقیق نمیدونم، این اتاق گرتاگردش نرده داشت، داخل اتاق یک گاب صندوقی بود که این گاب صندوق درش قفل بود، این گاب صندوق هم داخل یک
قفسه مثل این زندانهای کذایی که گرد تا گرد. انجیل قبل از اسلام داخل این گاوصندوق بود توی موزه. گفتم چرا اینقدر قفل و زنجیر و نرده؟ گفت کسی حق نداره باز کنه توشو ببینه، چون مال قبل از اسلام خیلی چیزا توشه، با تورات و انجیل تحریفی حالا فرق داره. هر چی ما اونجا بالا پایین زدیم گفت چی داری میگی، قدرتمندا کسی توان نداره اینجا نزدیک بشه. اونجا رئیس این موزه خانومی بود، یک فردی ایرانی هم در اونجا سمت خیلی بالایی داشت. ایشون به ما گفت که بد نیست با این خانومی که رئیس این موزه است یه نشستی داشته باشیم، تیم بریم. ما دو سه نفر بودیم، رفتیم با این خانم یه نشستی که داشتیم. از جمله مطالبی که این خانم گفت برای من خیلی جالب بود اینه، گفت من راجع به اسلام مطالعاتی دارم، حالا 10 سال قبل و حالا خیلی فرق کرده، گفت من راجع به اسلام مطالعاتی دارم، خیلی اسلام رو میکوبن، از کردم 10 سال قبل حالا که دیگه، مخصوصا راجع به حقوق زن، ولی من به عنوان یک زن تحصیل کرده سوئدی دارم میگم هیچ مکتبی به اندازه اسلام به زن احترام نگذاشته. منو میبینید تحصیلاتم اینه، مدارکم اینه، ولی تا خودم کار نکنم امکان زندگی کردن نیست. اما یک زن در فرهنگ اسلامی هر چه ثروتمندم باشه وظیفه شوهرشه که تامینش کنه. این چقدر احترامی که اسلام به زن گذاشته، خدا شاهده. این خانم رئیس موزه اپسالا به من میگفت، میگفت اسلام چقدر برای زن ارزش قائل شده. میگه زن اگه میلیاردر هم باشه خب مال خودش، حالا بله اخلاقی عمل میکنن یه بحث دیگریه، ولی زن به محضی که بله گفت عقد مرد در اومد، جز در مورد ناشزه که بحثش هم گفتیم، نفقش به عهده شوهر، مسکنش به عهده شوهر. خب حالا وقتی این مرد نان آوره، اگر یک مردی رو قصاص کردن یا کشت، ببخشید یه مردی کشته شده حالا میخوان دیه بدن، خب علل قاعده باید یه مقداری بیشتر باشه که اون بازمونده هاش از این مبلغ. میگه اگر این خانم بود، خانم که این خرجا چیزش نیست، از اون طرف هم برای اینکه افراد فکر نکنن میتونن حالا خانم ها رو هم زیر کنن ردشن، که اینجا نه خیر باید یه مقداری بپردازن. این مثل ارث زن و مرد که نصف شده. میگه اگر پدری از دنیا رفت ارث باقی گذاشت، خب این دختر خانم یا شوهر کرده یا نکرده. اگر شوهر کرده، نفقش با شوهرشه، مسکنش با شوهرشه، مداواش با شوهرشه، خب یه چیز اضافی هم از پدر در اختیار این قرار میگیره. اگر هم شوهر نکرده که خرج بقیه به عهده‌اش نیست. لذا حالا استثناها رو کار ندارم، اما ممکنه کسی بگه خب یه خانمی نان‌آور خونه است. این سوال کسی میکنه، اصلا در اسلام وظیفه نانآوری به عهده خانمه؟ نه. و اگر در یک شرایط، من اگه بشه یه وقت وارد این بحث میشم، روایت داریم امیرالمؤمنین علیه السلام در دوران حکومتشون تو کوفه، دقت کنید چی عرض میکنم، اسلامو من دارم دفاع میکنم، نه هر کاری که بنده انجام میدم شما بخواید اینو دفاع کنید، من اسلامو میگم. امیرالمؤمنین علیه السلام تو کوفه یه پیرمرد یهودی رو دیدن داره گدایی میکنه، سندش هم قویه، قویه حدیث. حضرت فرمودن این پیرمرد چرا گدایی میکنه؟ گفتن تا جوان بود کار میکرد، ولی حالا پیره نمیتونه کار کنه. فرمود تا جوان بود برای این جامعه کار کرد، حالا که پیر شده باید گدایی کنه، وظیفه بیت المال تامینش کنه. فرمود این پیرمرد رو ببرید سر زندگیش، از بیت المال اینقدر هر ماهه بهش بدید، بذارید تأمین بشه. شخصی در مدینه اومد خدمت امام باقر علیه السلام، گفت آقا تو کوچه‌ای که ما هستیم، حالا مدینه تا مکه فرق داره، ایران تا مکه، ولی در این حال زمان امام باقر با اسب شتره یه خرجی داره، آقا تو کوچه‌ای که ما هستیم این تعدادی که ساکنن همشون رفتن مکه، اومدن حاجی شدن، فقط یک خانواره که امکانات مالی نداره بره مکه، من احساس میکنم احساس حقارت میکنه تو این کوچه. حضرت فرمود از زکات و اگر هم به غیرتش برمیخوره یا تحقیر میشه، نفهم زکاته، به عنوان هدیه از زکات بهش بدید بره مکه و برگرده. اسلام میگه باید مردم تأمین بشن. حالا اگر یک خانومی مشکلاتی براش پیش اومده، زندگیش تأمین نیست، اگر اسلام باشد بیت المال باید این خانم رو تأمین کنه.
به عهده خیرین جامعه است که این افراد رو زیر پوشش ببرن. اینا بحثای مفصل خودشو داره، ولی روال اسلامی اینه، میگه نوناور خانواده زن نیست، نوناور خانواده مرده. از این جهت هم وقتی بحث مالی میشود میگه یه مقداری به مردها کمک بدید که بتونن مثلا به خانواده ها بیشتر برسن. دقت کنید چی عرض میکنم، اگر میزان مالی در دیه دلیل بر رجحان شخصیت بود، پس یک مجاهد، یک متقی، یک عالم که قرآن میگه برتر است، باید دیهش برتر باشه، هم چیزی نیست. میگه دیه او با اوی انسان و اونم یه دیه، فقط در رابطه با شرایط اجتماعی جامعه است. این کجا تحقیر خانمه؟ چرا نمیگی در اسلام میگه زن باید تأمین باشد، زن باید نفقش رو بدن، زن باید آرامش روحی داشته باشه، زن باید امکانات زندگی شوهر اگر میتواند، ببینید، اگر میتواند رفاه زن و بچهش رو فراهم کنه، نمی کند، او گناه بسیار عظیمی مرتکب شده. اون بنده خدا میگفت که یه آقایی میگفت آقا من خیلی به زن و بچه هم میرسم، پنیر رو میذارم تو شیشه، میگم لقمتون رو بزنید به این شیشه. یه روزم میخواستم برم بیرون، توی اون قفسه گذاشته بودم، یادم رفته بود درش رو باز بذارم. اینا اومدن گفتن که امروز این شیشه رو گذاشته بودی توی کمد آشپزخونه، درش قفل بود. گفت چقدر شما اهل اسرافید، خواه یه روز الان میماریدید به در قفسه میخوردید. امام سجاد علیه السلام دامن عباشون این برخوردار رو بگیم، اسلام برای زن و خانواده چی گفته، بعد این بر دیگر هم بگید. تو دامنشون خرید کرده بودن برای خونه، تو راه می اومدن، شخصی به امام سجاد رسید. آقا چیه؟ فرمود خرید برای خانواده کردم. آقا در شأن شما هست؟ فرمود کسی که در مسیر خانوادش تلاش میکنه کل مجاهد فی سبیل الله، مثل مجاهد فی سبیل الله است. کل مجاهد فی سبیل الله یعنی آقا که عرق میریزی زن و بچه در رفاه باشن، آقا که زحمت میکشید امکانات زندگی رو برای زن و بچه‌تون، شما مجاهدت فی سبیل الله دارید میکنید. این از اون طرف وظیفه شماست که خانم آرامش داشته باشه، بتونه مدیره منزل باشه، بتونه مربی فرزندان باشه، بتونه مادر لایقی باشه. آقا امروزه هم تو ممالک پیشرفته به این نتیجه رسیدن برای قاضی حقوق معین نکنید. یعنی چی؟ بذارید تأمین باشه، آسایش خاطر داشته باشه، که نکنه مشکل مالی وادار کنه در قضاوت که بحث ارث مردمه، خون مردمه، آبروی مردمه، یه وقت نکنه خدای نکرده بی احتیاطی بکنه. خب آرامشی که یه قاضی در قضاوت میخواد داشته باشه، آرامشی که یک مادر در تربیت باید داشته باشه، چقدر مهمه. وای که از اسلام چقدر ما دور شدیم، وای که از اسلام چقدر ما دور شدیم. بعد هم میایم میگیم که مدینه فاضله اسلامی کو؟ کدوم اسلام؟ اسلام میگه باید زن آرامش خاطر داشته باشه، بیایم یه زمینه هایی برای تعالی روحی زن فراهم بکنیم که زنم با آرامش بتونه نسل اونچنانی تربیت بکنه. لذا این وظیفه رو گذاشته رو شونه آقا. حالا اگر دیه پیش اومد میگه خب حالا زن زد آقا رو کشت، خطعی یا خدایی نکرده عمدی. اگر عمدی بود میگن آقا رو قصاص نکنید، اگر میخواد قصاص کنید نصف دیه آقا رو ورثه این مقتوله بدن. چرا؟ برای که یه انسان داره کشته میشه که ناناور یه عده. تشبیه من قشنگ نیست، خودم میدونم قشنگ نیست، ولی چون تقریب ذهنه میگم. شما یه وقتایی دیدید آدمایی که عاطفه دارن یه مقداری برخورد عاطفی تری میکنن، مثلا یه گنجش که خیلی قشنگی، یه کبوتر خیلی زیبایی، لانه ای داره، 4-5 تا جوجه داره، الان اومده راحت تو خونه میتونه بگیره، میگه تو رو خدا آزاد کنی، بچه هاش الان گرسنن منتظر غذاشن. این برخورد عاطفی نیست؟ که میتونه الان این کبوتر رو بگیره زندانی کنه تو قفس خودش، میگه این چند تا بچه داره باید بره به اونها نون بده، مثلا دونه ببره براشون. میگه حالا این آقا درست قتل عمدی کرده، زن و بچه‌اش چی گناهی کردن؟ زن و بچه که مقصر نیستن. حالا اگر این انسان رو بخوایم قصاص کنیم بکشیم، یک ناناور از یک خانواده از بین میره، پس لااقل نصف دیهشو بدید، نه پس وادار کنید او به شما دیه بده. اگر او میماند خب بالاخره مرد میره کار میکنه، دیه شما رو هم میده برای زن و بچه‌ش هم در میاره. نه شما حق داری قصاص کنی، خب پس نصف دیه بده،
بذار زن و بچه او گرسنه نمونه. تازه داره لطف به زن و بچه او میکنه، او که داره میمیره. این لطف به زن و بچه است. یعنی اگر این آقا، حالا ممکنه کسی بگه خب زن و بچه نداشت چی؟ میگیم ببینید استثناءات رو در قانون در نظر نمیگیرن، در قانون کلی وضع میشه. میگه چون بنابر اینه که یک مرد نانآور عده‌ای باشه، یا زن و بچه خودش، یا احیانا مادر و خواهرش، یا دیگران، حالا یه موارد استثنایی هم ممکنه باشه نانآور نباشه، حالا از اون طرف خانم زد آقا رو کشت، خب یه انسانی کشته، یا قصاص میکنن یا دیه. دیه هم اگر بنا بشه نصف شرط کردم، توضیحش اینه که مسائل مالی براش مطرح نیست. پس اینجا واقعا باید بگیم که اسلام به حقوق زن تعدی کرده. چرا اون همه آیاتی که قبلا خوندیم و روایات که یک زن صالحه رو نمیشه براش قیمت معین کرد، که روایتش هم خوندیم نمیشه قیمت معین کرد. یه خانومی برای من تماس گرفت، گفت من برداشت کردم یعنی هیچ ارزش نداره. گفتم نه خانم، من توضیح دادم. حضرت فرمودن زن صالحه و طالحه هیچ کدوم قیمت نداره. صالحه قیمت نداره چون چیزی باش برابری نمیکنه، از بس ارزش داره. طالحه هم قیمت نداره چون در بدی نمیشه چیزی برای، توضیح دادم اون موقع. خب اسلام اینا رو که میگه، بعد وقتی صریح میگه من عمل صالحا من ذکر او انثا و هو مؤمن فلنحیینه حیاتا طیبه، اینجا که مذکر و مؤنث رو که فرق نذاشته. خیلی صریح جمع‌بندی کنم، پس بحث دیه و قصاص چی شد؟ آقا در قرآن دیه رو مطرح کرده، قصاص هم مطرح کرده، کلی مثل نماز که کلی مطرح کرده. جزئیات دیه و قصاص با این تفاوتهای چهار حالت که عرض کردم، مرد مرد را بکشد، زن زن را بکشد، مرد زن را بکشد، زن مرد را بکشد، هر یک از این چهار حالت عمدی باشه یا خطعی باشه، قصاص باشه یا دیه باشه، شرایطش رو توضیح دادم. اگر بگن چرا دیه زن نصف است یا چرا در قصاص یه تفاوت هست، دقت بفرمایید، طبق آیات قرآن یک، قتل نفس زشته چه زن باشه چه مرد. دو، ارزش‌ها با دیه و قصاص مشخص نمیشه. یک انسان معصوم مثل امام علیه السلام در مقابلش یه نفر قصاص میشه، دیهش با یک انسان عادی دیگرم یکسانه. یک عالم متقی مجاهد فی سبیل الله دیهش با یه انسان جاهل معمولی یکسانه. پس دیه بهای فرد نیست، دیه یه کمک مالی است برای بازماندگان فردی که از دنیا رفته یا قصاص می شود از دنیا می رود با یه شرایطی که زمینه فقر بازماندگان از بین بره. اینجوری نشه یه نفر از دنیا رفت بقیه نیازمند مالی بشن برن گدایی سراغ دیگران، که یه همکاری در جامعه بشه. به همین جهت هم الان یه کار خوبی که من توی ایرانم شاهدم، خدا به بانیانشون خیر بده، کار واقعا خوبیه. مثلا بعضیا میان این بیچاره هایی که کسی رو زیر کردن، قتل عمدی نبوده، خطایی، نمیخواست آدم بکشه، بیچاره کارگر یک کارگاهی با وانتش اومده بره چند تا میله آهنی بیاره ببره تو کارگاه ساختمونی، تفلکی زدی یکی رو کشته، تمام زندگیش هم به اندازه نصف دیهی که برای یه انسان باید بده نیست، حالا رفته زندان خوابیده. یه عده خیرین پیدا شدن، میان اینا رو شناسایی میکنن، پول خیر. حتی بنده در جریانم که مراجع گاهی از سهم امام اجازه میدن، البته اجازه بگیرید، نگید فلانی گفت، من که مرجع نیستم، هر کسی از مرجع خودش اجازه بگیره. حتی مراجع اجازه دادن به بعضی از مقلدینشون که آقا سهم ما برید، این بیچاره از زندان آزاد، او دیه نداره بده، ولی خب اون متوفان بالاخره یه حقی برای اطرافیاشون باید بدن، خب میرن. این کارهای خیرم اسلام راه رو باز گذاشته. ما باید ضوابط اسلامی رو همه رو با هم دیگه ببینیم. گفتم یه بارم گفتم خدمتتون، مثل اون بند چیز نشیم که گفت به دریا ماهی دم از خدا زد، به کوی حق در چون و چرا زد، که چون دریا برایم آفریدی، خط خشکی چرا گردش کسیدی، مرا هرگز به خشکی نیست حاجت، برون از حاجت چرا گشت از خلقت، نمیدانست بیچاره که دنیا برای او نگردیده مهیا، توی چون ماهی و دنیاست دریا، برای تو نشود دنیا مهیا. ما یه جزءو بگیریم بقیه رو نگیریم، یه گوشه اسلامو بگیریم بقیه رو نگیریم. اگر اسلام دیه رو میگیریم نفقه رو هم باید ببینیم. اگر اسلام رو میبینیم قصاص رو مطرح میکنه،
بحث مکارم اخلاق در مقابل محاسن اخلاقش هم بگیریم که توضیح دادم قبلا. اگر میگه بین دیه یا ارث زن و مرد فرق داره، اون رجحانی که شخصی به پیغمبر میرسه میگه یا رسول الله اگر واجباتم انجام دادم میخوام کار خوبی بکنم چی کار بکنم؟ سه بار فرمود خدمت به مادر، بار چهارم گفت پدر، اونم ببینیم. بهش دیر پای مادران است، اونم ببینیم. مثلا اینا همه رو کنار هم بگذاریم، جنبندی کنیم، نتیجه بگیریم. جنبندیش این میشه که آقا جون دیه بهای یک انسان نیست، انسانو نمیخوان بفروشن قیمت معین کنن. مثل مهریه، طرف خیال میکنه به اقتضای مثلا بهای این خانم باید مهریه، هبه ایست که شوهر باید در مورد زن در نظر بگیره و این رو به عنوان یک سله تقدیم کنه، که کلمه سلم به کار رفته. اینا صحبت بها نیست، وگرنه اگر بها بود مهریه حضرت زهرا رو کی میتونست بده؟ اگر بنا بود بها معین بشه، کسی که کائنات نسبت به عظمت او خاضعه و در مقابلش نمیتونه چیزی بگه. ولی مثلا اگر اون چند درهمی که معین شده این بهای حضرت زهرا بود سلام الله علیها، نعوذ بالله. بحث اینه که حالا شرایط رو در نظر بگیرن، امکانات اقتصادی رو ببینن، نیاز عمومی جامعه رو ببینن، یه روابط مالی هم با هم دیگه داشته باشن. و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطیبین الطاهرین المعصومین. قال الإمام الرضا عليه السلام: عليكم بالسلاح الأنبياء. فقيل له: وما سلاح الأنبياء يا ابن رسول الله؟ فقال عليه السلام: الدعاء. إمام رضا عليه السلام فرمودند: بر شما باد به کارگیری سلاح پیامبران. به حضرت گفته شد: سلاح پیغمبران علیهم السلام چیست؟ در جواب فرمودند: توجه به خداوند متعال و دعا کردن و از او کمک خواستن. زیر پا تو میبوزم.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. صل على علي بن موسى الرضا المرتضى اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الصديق الشهيد كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما